عمو با شک و تردید نگام کرد و گفت این واحد خیلی گرونه هما. پولش رو از کجا میاری؟ مکسی کردم و گفتم بذارید به همسرم زنگ بزنم ببینم راضی به خرید میشه. کمی از عمو فاصله گرفتم و به سمت کوچه رفتم. اما به جای اینکه با حسام تماس بگیرم به ایمان زنگ زدم و سری ماجرا رو واسش گفتم. ایمان در جوابم گفت اونقدری تو حسابت نیست که بتونی خودت بخری؟ یعنی نخوای واسه خریدش ملکی رو بفروشی؟ چون تا ملک فروش بره و پول دستت بیاد ممکنه کمی طول بکشه. گفتم فعلا عجله ندارم ایمان. حتی تا 1 ماه آینده هم اگر بتونی پولش رو جور کنی خوب میشه. مصطفی با وکالتی که از من داره میتونه یکی از واحدای اهواز رو بفروشه و پولش رو به شماره حسابی که میگم بزنه. نمیخوام ردی از من این وسط باشه. بذار فکر کنن مصطفی شخصا خونه رو خریده و پول رو به حسابشون زده. تا موقع سند زدن خودم ماجرا رو براش میگم. خیلی خوب. بذار با مصطفی حرف بزنم ببینم چی میگه. شماره حسابش رو هم برام بفرست. من خودم کارا رو درست میکنم هما. حالا از خودت بگو. با حسام چطور پیش رفتی؟ لبخندی زدم و مختصر ماجرا رو براش گفتم. ایمان با خوشحالی گفت خیلی برات خوشحالم هما. میدونم که لیاقت خوشبختی رو داری. امیدوارم حسامم سرش به سنگ خورده باشه و قدر تو بدونه و دیگه اذیتت نکنه. خیلی برات خوشحالم هما. میدونم که لیاقت این خوشبختی رو داری. کمی دیگه باهاش حرف زدم و بعد بهونه منتظر موندن عمو تلفن رو قطع کردم. اما سرم رو که بالا گرفتم واسه لحظه‌ای حس کردم جمیل رو درست اونور کوچه پشت درخت قطوری دیدم. با نگرانی کمی جلو رفتم. خواستم به سمت درخت برم که عمو محمود صدام زد. کجا موندی هما؟ بدون اینکه نگاهم رو از اون درخت بگیرم گفتم الان میام عمو. همون لحظه ماشین سفید رنگی جلوی همون درخت نگه داشت و مردی با کلاه نقابدار و سری پایین سری سوار ماشین شد و ماشین به سرعت از اونجا دور شد. با نگرانی عقب رفتم. شک نداشتم جمیل بود. سلام به روی ماه همه شما عزیزای دلم. امیدوارم هر کجای این کره خاکی هستید تندرستیتون برقرار باشه و حال دلتون عالی. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر و امشب اومدم تا یه قسمت دیگه از سرگذشت مهیج هما رو تقدیم حضورتون کنم. قبل از اون ممنون میشم افتخار بدید و با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده دوست داشتنیمون باشید. با وجود اصرار عمو برای رفتن به خونشون و خداحافظی کردن از عمه‌ها کار زیاد رو بهونه کردم و بهش قول دادم تو کمتر از 1 ماه آینده باهاش هماهنگ کنم و پول اون خونه رو به حساب امیر واریز کنم. ازش خواستم به امیر هم بگه برای خونه مشتری پیدا شده و کمتر از 1 ماه دیگه پولش رو تسویه میکنه. بعدم ازش خداحافظی کردم و از همونجا آژانسی گرفتم و به سمت خونه رفتم. مدام تو را اطرافم رو نگاه میکردم. ترس اینو داشتم که جمیل تعقیبم کنه. تا رسیدم به خونه هیچ چیز مشکوکی اما ندیدم. جلوی خونه که رسیدم کرایه بیشتری به راننده دادم و ازش خواستم وسایل رو تو آسانسور بذاره. در نهایت راننده رو تا دم در خروجی راهنمایی کردم و به محض رفتنش در رو محکم بستم و نفس راحتی کشیدم. جلوی در واحد که رسیدم گوشیمو در آوردم و تماسی با حسام گرفتم. گوشی رو که برداشت صداش از جای شلوغی می اومد. همزمان در رو باز کردم و گفتم کجایی؟ ساعت 1 شد. یه جا گیر افتادم هما. شاید 1 ساعت دیگه برسم. اما برات یه سورپرایز ویژه دارم خانم. لبخندی زدم و همونطور که خریدامو توی اتاق میذاشتم گفتم حالا این سورپرایز چی هست؟ میبینی بعد میفهمی. من برم که الان تو بانک نوبتمه. مراقب خودت باش. گوشی رو قطع کردم و سرکی تو سالن کشیدم. صدای آب از سمت حمام میومد. حدس میزدم منیر خانم تو حمام باشه. خواستم مانتومو عوض کنم که یهو کسی زنگ در خونه رو زد. به سمت آیفون رفتم و از نمایشگرش نگاهی به شخصی که پشت در بود انداختم. مرد جوونی با موتور جلوی در بود و کلاه کاسکت سرش بود. آیفون رو برداشتم و با کنجکاوی گفتم بله. اسم و فامیلمو گفت و پرسید خودمم. منم گفتم آره. مرد نگاهی به پلاک خونه انداخت و بعد کلاهش رو برداشت و جعبه‌ای رو بالا گرفت و گفت یه بسته دارید خانم، به همراه یه دسته گل. تشریف بیاری تحویل بگیرید. اگر امکانش هست مدرک شناسایی هم بیارید. کلافه گفتم مدرک شناسایی خاصی الان دم دستم نیست آقا.
بسته از طرف کیه؟ من نمیدونم خانم. یه نفر بهم بسته رو تحویل داد. گفت اینو به این آدرس بیارم. هزینه‌ش هم حساب کرده. اما گفتم فقط تحویل خود خانم هما بدم. کلافه گفتم خیلی خوب. من مدرک شناسایی ندارم. الان باید چیکار کنم؟ عیبی نداره. آدرس و واحد که درسته. انشالله خودتونم همونی هستید که اون آقا گفته. فقط سریع‌تر بیایید، من جایی کار دارم، باید برم. باشه گفتم و آیفونو گذاشتم. لحظه‌ای شک به دلم افتاد. اگر این مرد از طرف جمیل بود چی؟ ولی جمیل اصلا آدرسی از من نداشت. محال بود تعقیبم کرده باشه، چون من حواسم رو جمع کرده بودم. هیچ ماشینی پشت سر من وارد اون کوچه نشده بود. تو تموم مسیرم چک کرده بودم. هیچ ماشین سفید رنگی شبیه به اونی که جمیل رو سوار کرده بود تعقیبمون نمی‌کرد. حتی موتوری یا کسی که بخواد مشکوک باشه. کلافه شالمو سرم کردم و رفتم پایین. در رو که باز کردم، مرد جوون موتوری اول دسته گل بزرگی از رز قرمز رو به سمتم گرفت و بعد پاکت کرم رنگی به دستم داد و ازم خداحافظی کرد و رفت. کمی دسته گل رو بو کردم. بوی عجیبی میداد. بویی که تا اون روز مشامم نخورده بود. با کنجکاوی نگاهی به داخل پاکت انداختم. یه بسته قرمز رنگ کادو پیچ شده بود که دقیقاً همون بوی دسته گل رو میداد. یه بوی تلخ و گس. یه بوی عجیب. با خودم گفتم حتما همون سورپرایزی هستش که حسام ازش حرف میزد. وگرنه من کسی رو نداشتم که بخواد برام دسته گل و کادو بفرسته. لبخندی زدم و خواستم وارد ساختمون بشم که صدایی به گوشم رسید. صدایی که لرز به جونم مینداخت. به به هما خانم، ستاره سهیل شدی. با وحشت به عقب برگشتم. جمیل درست روبروم ایستاده بود. لاغرتر از سری آخری که دیده بودمش. با چشمایی که گود افتاده بود و پوستی که انگار تیره تر از قبل شده بود. به سختی ها به دهنم رو قورت دادم. بدنم انگار اما قفل شده بود. حس می کردم سرم سنگینه و پلکام بی اختیار دارن روی هم می افتن. خواستم به سمت ساختمون برم که با 2 قدم بلند خودشو به هم رسوند و در ساختمون رو بست. وحشت زده گفتم چی میخوای از جونم؟ کم بلا سرم آوردی؟ اومدی اینجا چه غلطی بکنی؟ زود باش برو بیرون. لبخندی زد و فاصلش رو با هم کم کرد که عصبی گفتم برو عقب جمیل، برو وگرنه جیغ میزنم اهل محل رو میریسم سرت. خندید و اشاره‌ای به دست گلم کرد و گفت چه گلای قشنگی، چه خوش سلیقه بوده کسی که این گلا رو واسط فرستاده. بوی خوبی هم میده مگه نه؟ این بو تو رو یاد چی میندازه؟ بی اختیار دوباره دست گل رو بو کردم. بوی تندی میداد. بویی که شک نداشتم تا اون روز هرگز به مشامم نخورده بود. اخ می کردم و جعبه رو زمین گذاشتم و دست کلیدم رو در آوردم تا در رو باز کنم که جمیل با لحن خاصی گفت سرت گیج میره هما، قلبت هم داره تون تون میزنه مگه نه؟ سرم گیج میرفت، اما نه اون قدری که نتونم از دست این مرد عوضی فرار کنم. کلیدو توی در انداختم و خواستم بچرخونمش که یه دفعه دستمالی روی صورتم قرار گرفت و جمیل محکم از پشت بغلم کرد. بوی تند دست گل انگار چند برابر شده بود. ناخودآگاه تلاش می‌کردم نفس نکشم، اما فقط چند ثانیه تونستم دووم بیارم و بعدش ناخواسته نفس عمیقی کشیدم و چشمام سنگین شد و از حال رفتم. چشم که باز کردم روی تخت آهنی خوابیده بودم و جفت دستام بالای سرم بسته شده بود. وحشت زده تلاش کردم دستمو باز کنم، اما موفق نشدم. تموم فکر و ذکرم به یه بچه‌ای بود که به شکم داشتم. اگه بلایی سرش می اومد چی؟ آخ که اگر بلایی سرش می اومد جمیل رو زنده نمیذاشتم. با خشم جیغی زدم و جمیل رو صدا زدم. نه 1 بار، نه 2 بار، بلکه چندین و چند بار، اما کسی جوابمو نمیداد. توی اتاق تقریبا 9 متری نمور بودم که تنها چیزی که تو اتاق بود یه تخت آهنی بود و یه گلیم سبز رنگ کوچیک با یه لامپ زرد رنگ درست بالای سرم. دیگه نه پنجره‌ای بود که بفهمم شب یا روز، نه ساعتی که بفهمم چند ساعت از اون اتفاق گذشته. اتاق به اون کوچیکی 2 تا در داشت، یکی سمت راست، یکی سمت چپ. چند باری فریاد زدم و جمیل رو صدا زدم، اما کسی جوابمو نمیداد. در نهایت خسته شدم و چشم بستم و لعنتی به خودم فرستادم که با بی‌احتیاطی خودم رو اسیر این مرد شیطان صفت کردم. تمام امیدم به حضور منیره تو خونه بود، اما حالا که خوب فکر می‌کردم مگه منیره با اون سن و سال چه کاری ازش برمی اومد که من به امید اون رفتم در رو باز کردم و اینجور تو مخمسه افتادم. اش نشست روی گونه. دلم داشت از سینه بیرون میزد. میدونستم تا الان منیر خانم و حسام از غیبتم مطلع شدن. حسام
با فکر کردم به حسام چیزی به ذهنم رسید. اگر حسام تو این ماجرا دست داشت چی؟ اگر اون با جمیل دست به یکی کرده بود تا بلایی سر من بیارن چی؟ از فکر درست بودن این حدس تمام بدنم می‌لرزید. اگر حسام واقعا با جمیل دست به یکی کرده بود ترجیح میدادم بمیرم. با گریه تو خودم جمع شدم. شاید 1 ساعتی گذشت تا بالاخره در اتاق باز شد و جمیل با یه سینی وارد اتاق شد. با خشم پشتی نثارش کردم و گفتم بی شرف، بیا دستمو باز کن، کتفم در رفت. جمیل با خونسردی سینی غذا رو روی گلیم گذاشت. در پشت سرش رو بست و ضربه‌ای به در زد و گفت از پشت قفلش کن. تا صدای خودمو نشنیدی بازش نمی‌کنی. تقلا کردم تا دستمو باز کنم و همزمان فریاد زدم چی از جونم میخوای؟ خسته نشدی انقدر منو عصاب دادی عوضی؟ بازون پدر و مادر عوضیت چه نقشه‌ای واسه من کشیدن؟ جمیل خونسرد نزدیک شد و گره طناب رو باز کرد و گفت کم سر بزن دختر، وگرنه همینجا بلایی سرت میارم که تا عمر داری فراموش نکنی. به محض باز شدن دستم با خشم از جا بلند شدم. دستی به مچ دردناکم کشیدم و گفتم بدبخت، فکر کردی تا کی میتونی نگهم داری؟ خیلی زود همه میفهمن نبوده من زیر سر توه. ایمان پدرتون رو در میاره. خندید و گفت باشه، اگه دستش به من رسید بگو پدرم رو در بیاره. بیا یه چیزی بخور. به فکر خودت نیستی، به فکر بچه‌ای توی شکمت باش. با وحشت نگاش کردم. چطور فهمیده بود من حاملم؟ به سختی آب دهنم رو قورت دادم و گفتم مزخرف نگو. بچه کجا بود؟ دوباره خندید و گفت باشه، تو راست میگی هما خانم. بیا یه چیزی بخور، رنگ به صورت نداری. کم کم شکم داشت به یقین تبدیل میشد. مطمئن شده بودم حسام پشت این ماجراست. وگرنه چطور درست به محض اومدن اون جمیل منو پیدا کرده بود؟ اصلا از کجا فهمیده بود من تو این شهرم؟ چطور فهمیده بود حاملم؟ با حرص جلو رفتم و گفتم با حسام دست به یکی کردی عوضی. آره، تو چقدر کثیفی جمیل، چقدر کثیفی که میدونی حاملم و به زن حامله هم رحم نمی کنی. جمیل عصبی شد و گفت بهتره حرف دهنتو بفهمی هما. من کاری به کارت ندارم. بلاییم نمیخوام سرت بیارم. البته اگه دختر خوبی باشی و هرچی ازت خواستیم نگی. لیست تمام اموال دارایی که از هانیه بهت رسیده رو دارم. تک تک اون اموال رو به نام من میزنی. کارای انتقال سند که انجام شد هر گورستونی میخوای میتونی بری. الانم اگر خیلی به فکر خودت و اون بچتی بهتره دهنتو ببندی تا کارای انتقال سند جور بشه. بعدش میریم محضر. بدون حرف و بحث همه رو امضا میکنی و گورتو گم میکنی میری پی زندگیت. در حالی که از شدت عصبانیت دلم میخواست مشتی حوالش کنم با لجاجت گفتم این کارو نمیکنم. هرگز نمیذارم ثروت سلمان به دست حروم لقمه هایی مثل شما بیفته. جمیل لقمه‌ای حاضر کرد و به سمتم گرفت و با خونسردی گفت من صبرم زیاده هما، خیلی زیاد. اما شریکم نمیدونم. راستش اولین باره باهاش شراکت میکنم. در مورد صبرشم چیزی نمیدونم. فقط میدونم خیلی جوشیه و بدجورم از تو کینه به دل داره. اگر جون خودت برات مهم نیست به خاطر جون اون بچه قال قضیه رو بکن و خلاصمون کن. دستشو پس زدم و گفتم شریکت کیه؟ هان؟ اون حسام بی‌شرفتر از خودت؟ اون مردک بی غیرت شریکته مگه نه؟ جمیل بی حوصله از جا بلند شد و گفت تو زبون آدمیزاد نمیفهمی. نیم ساعت دیگه میام سینی رو میبرم. اون در هم به سرویس بهداشتی باز میشه. برو یه گوشه به تمرگ، هرچی لازم داشتی از پشت در بگیری برات میارم. اینو گفت و به سمت در اصلی رفت. ضربه‌ای به در زد و گفت جمیلم در رو باز کن. در که باز شد با عجله خواستم برم ببینم کی پشت دره، اما موفق نشدم چیزی ببینم چون جمیل سری بیرون رفت و در بسته شد. با گریه مشتی به در کوبیدم و فریاد زدم خیلی پستی حسام، خیلی بی‌شرفی. عوضی من زنتم، بیا این در رو باز کن. صدای قدم هایی که دور می شد تنها صدایی بود که به گوشم می رسید. با گریه پشت در نشستم و زار زدم خدا لعنتت کنه جمیل، خدا لعنتت کنه حسام، از جفتتون بیزارم. حالم بد بود. حالت تهوع و ترس و اضطراب همه باعث شدن اوق بزنم و زرداب بالا بیارم. دلم داشت به هم میخورد و مدام افکار مسموم تو سرم چرخ میخورد. شاید حتی ایمان هم باهاشون همدست بود، حتی منیر خانم. وگرنه کی جز این 2 نفر میدونست من حاملم. کشون خودم رو روی تخت انداختم و زار زدم به حال روزم. ای کاش هانیه ثروتی نداشت،
ای کاش هیچ وقت پیداش نمی کردم و تو همون زندگی نکبتبارم میموندم. زار زدم و گفتم خدایا تقاص چی رو داری ازم میگیری؟ تقاص 17 سال بیمادری رو؟ تقاص 17 سال در بدری رو؟ کی تموم میشه این درد و رنج؟ کی قراره به آرامش برسم؟ تو خودم جمع شدم و گریم شدیدتر شد. خودم رو تنها ترین و بدبخت ترین آدم روی زمین میدیدم. مخصوصاً که دیگه امیدی به ایمان هم نداشتم. از اولم نباید بهش اعتماد میکردم. نه به اون نه به حسام. این همه ملک و املاک هر کسی رو ممکن بود وسوسه کنه. طولی نکشید که در اتاق باز شد. درست جلوی در استفراغ کرده بودم. جمیل ندیده پا گذاشت توش و یه دفعه دادش هوا رفت. گندت بزنن زنی که. هوی زینب، تن لشتو جمع کن، بیا اینجا رو تمیز کن. این زنی که بالا آورده زمینو به گند کشیده. اسم زینب. آخ که اسم زینب که اومد چنان نور امیدی تو دلم روشن شد که نگو و نپرس. شاید زینب تنها کسی بود که میتونستم رو کمکش حساب کنم. چون به نظرم زینب ذات خوبی داشت. زینب که با یه سطل آب و یه کهنه وارد اتاق شد، جمیل با تهدید گفت سرتو میندازی پایین، کارتو میکنی. نبینم باهاش حرف بزنی ها. من برم پامو تمیز کنم و بیام. جمیل که رفت سری از جا بلند شدم و نزدیک زینب شدم. زینب جان، من تو رو به هر کی میپرستی منو نجات بده. من حاملم زینب. بلایی سر این بچه بیا تا عمر دارم حلالتون نمیکنم. زینب اما سرش پایین بود و کلامی حرف نمیزد. دستم رو شونش گذاشتم و گفتم نگام کن زینب جان، من غلط کردم، روز اول به حرفت گوش نکردم. جبران میکنم برات. فقط کمکم کن از این جهنم برم. زینب سرشو بالا گرفت و نگاهی به بیرون انداخت و وقتی که متوجه شد هنوز خبری از جمیل نشده زمزمه کرد روزی که میخواید برید محضر خودتو بزن به بیحالی. بهت گوشی میرسونم. این تنها کاریه که میتونم واسط کنم. ازش تشکر کردم و با غصه عقب رفتم. زانوهامو بغل کردم و به این فکر کردم که حتی اگر برام گوشی می آورد به کی باید زنگ می زدم؟ وقتی به هیچ کسی اعتماد نداشتم از کی باید کمک می گرفتم؟ بودن تو اون اتاق و بی خبر بودن از اتفاقات بیرون داشت دیوونم می کرد. سری بعد که جمیل سینی غذا به دست وارد اتاق شد با التماس گفتم جمیل، به کی قسمت بدم دست از سر من برداری؟ تو رو خدا ولم کن، بذار برم. فکر کردی املاک منو به نام خودت بزنی همه چی تموم میشه؟ لعنتی. خب من میتونم ازت شکایت کنم. میتونم گیرت بندازم و نذارم ریالی از اون انبار رو به جیب بزنی. جمیل اما پوزخندی زد و گفت باشه، اگه تونستی این کارو بکن. منتها اینو بدون تا زمانی که من اون املاک رو نفروشم و از ایران خارج نشم تو توی همین اتاق قراره بمونی. با خشم و عصبانیت گفتم نمیتونی. هرگز نمیتونی این کارو بکنی. به محض اینکه بریم محضر رسوات میکنم. به همه میگم چی کار کردی و میخوای چه بلایی سرم بیاری. سینی غذا رو زمین گذاشت و گفت خیلی خوب، باشه. اگر از این اتاق بیرون رفتی همه این کارایی که میگی رو بکن. اما فعلا دهن تو ببند و انقدر رو اعصاب من نرو. حالت هوا امونم رو بریده بود. هیچی نتونسته بودم بخورم و حالم لحظه به لحظه داشت بدتر میشد. از عمد از جا بلند شدم. روبروی جمیل وایسادم و تظاهر کردم میخوام باهاش حرف بزنم. اما تا دهنمو باز کردم هرچی تو معدم بود و برگردوندم روی لباس جمیل. دادی زد و خودشو عقب کشید و گفت گم شو هامان، گند زدی به هیکلم نکبت کثیف. گم شو، برو سر جات بشین. با ضعف بعدی برگشتم روی تخت نشستم. هم لباسش هم کف زمین حسابی کثیف شده بود. چیه؟ زن حامله رو زندونی کردی؟ انتظار داری واسه چیکار کنم؟ من حالم بده. مدام حالت تهوع دارم. جمیل، به خدا قسم اگه بلایی سر بچم بیاد زندت نمیذارم. هر گوری رفته باشی پیدات میکنم و تقاصشو ازت میگیرم. جمیل با خشم و عصبانیت فحشی نثارم کرد و دوباره زینب رو صدا زد. پوزخندی زدم و گفتم چیه؟ سگ گوش به فرمانت نیست که با ترس و لرز زینب رو صدا میزنی؟ فاطمه جونت کجاست؟ اون مادر افعید کجاست؟ حرفم تموم نشده جمیل برگشت و چنان نگاه بدی به هم انداخت که لرز به جونم افتاد و گفت فاطمه مرده. میفهمی؟ خودشو از بین برد. به خاطر تو لجن. اون لحظه حس می‌کردم دلم از سنگه. چون از شنیدن این خبر ذره‌ای خم به ابروم نیومد و اصلا ناراحت نشدم. فقط دلم می‌خواست بدونم چطور مرده که منو مقصر مرگش میدونه. جمیل چند قدمی به سمتم اومد و گفت اگه توی عوضی گند نمی‌زدی به برنامه‌های من، اگه می‌ذاشتی باجی که می‌خوام رو از اون مادر هر جاییت بگیرم، فاطمه الان سر زندگیش بود.
اون دختر بدبخت از سر فقر و نداریمون مجبور بود تو خونه های مردم کار کنه. صاحب یکی از همون خونه ها هم بهش دست درازی کرده بود. نامزدش که فهمید فاطمه دختر نیست، بلوا به پا کرد. قیامت شد. بعدم فاطمه دور از چشم همه خودشو خلاص کرد. تقاص همه اینا رو باید تو بدی. منتها به وقتش. وقتی مادرم از بیمارستان مرخص شد، میدونه چطور تقاص دخترش رو ازت بگیره. با بیرحمی زل زدم تو چشماش و گفتم فاطمه تقاص حرومخوری شماها رو پس داد. تقاص زیاده خواهی شما رو. اگر از من میپرسی میگم حقش بود. حق مادرت هم بود. حق تو هم بود. حق همتون بود همچین داغی به دلتون بمونه. چون اونقدر دلتون سیاهه. حرفم با تو دهنی محکمی که از جمیل خوردم نصفه مون. جمیل با عصبانیت فریاد زد ببند دهن کثیف تو. ببند تا بلایی که سر خواهرم اومده رو سرت در نیفردم. ترسیده عقب رفتم. از این مرد با این چشمای قرمز و رگ گردن بیرون زده میترسیدم. جمیل از اتاق بیرون رفت و زینب رو صدا زد. حتی جرئت نداشتم بلند شم و از اون اتاق بیرون برم. چون شک نداشتم اگر کاری میکردم جمیل به حرفش عمل میکرد و بلای بدتری سرم میآورد. طولی نکشید که زینب دوباره با همون سطل آب و کهنه وارد اتاق شد. دلم براش میسوخت. مشخص بود اسیر دست جمیل شده. با عجله گفتم شریک جمیل کیه زینب جان؟ تو میشناسیش؟ دیدیش؟ زینب آهسته سری به نشونه نه تکون داد. سری جلو رفتم و گفتم قربونت برم. شماره برادرمو بهت بدم. میتونی بهش خبر بدی؟ تو رو خدا زینب جان. خودت میدونی من هیچ وقت بعد شما رو نخواستم. هیچ وقت نخواستم که سیاسی ببینه. اما ببین خانواده‌ات چه بلایی سر من آوردن. من یه گوشه داشتم زندگیمو میکردم. ازتون دور شده بودم. اونا باز اومدن سراغ من. زینب آهسته زمزمه کرد زود با شماره‌شو بده. سری شماره امیر رو که از شانس خوشم از حفظ بودم رو براش خوندم. زینب سرگرم کارش شد و زیر لب مدام شماره رو با خودش تکرار میکرد. مشخص بود اما حسابی از جمیل حساب میبره. با غصه نشستم روی تخت و گفتم فاطمه چرا این کارو کرد؟ واقعا به خاطر پول بود؟ زینب آهسته گفت نه، خودش خواست. کسی زورش نکرده بود. اصلا تعرضی تو کار نبوده. فکر میکرد تونسته دل یه مرد پولدار رو ببره. یه مرد پولدار متأهل رو. مرده که فهمید فاطمه حامله است، زد زیر همه چیز و ولش کرد. با شنیدن این حرف جا خوردم. فاطمه حامله بوده. اما جمیل هیچ اشاره‌ای به این موضوع نکرده بود. خیره به زینب بودم که ادامه داد. نامزدش اتفاقی فهمید و گرفتش زیر مشت و لگد. فاطمه از غصه رفتن اون مرد خودشو از بین برد. نه از ترس آبروش. تقاص کینه مادرم رو داد. تقاص دل سیاه خانوادم رو. زینب اینا رو میگفت و صورتش خیس از اشک بود. با گریه زمین رو تمیز کرد و از جا بلند شد. قبل از بیرون رفتن اما با بغض به سمتم برگشت و گفت فاطمه را حلال کن هما. پشیمون بود. از اینکه باعث رنج و عذابت شده بود پشیمون بود. حلالش کن لطفاً. در حالی که منم به گریه افتاده بودم و هیچ جوره نمیتونستم جلوشو بگیرم گفتم نجاتم بده زینب. اگه میخوای خواهرتو حلال کنم منو از این جهنم خلاص کن. نجاتم بده تا دینی نسبت بهت داشته باشم. و شک نکن بابت همون دین هر کاری ازم بخوای برات انجام میدم. زینب آهی کشید و درو بست. دعا میکردم شماره امیر از یادش نره و اصلا امیر بتونه کاری برام بکنه. دیگه جز اون کسی رو نداشتم که بتونم بهش اعتماد کنم. نمیدونستم چه موقع از روزه. فقط جمیل در روز 3 بار برام غذا می آورد. منم از ترس جون بچم مجبور به خوردن بودم. حالت تهوع و ضعف دست از سرم بر نمی داشت و امید به فرار کردن از اون جهنم تنها چیزی بود که سر پا نگهم داشته بود. با حساب غذاهایی که جمیل آورده بود حدس می زدم 2 روز رو تو اون اتاق کذایی سر کردم. دیگه حتی زینب رو هم ندیده بودم و راستش امیدی هم نداشتم واسم کاری کنه. روز 3 بود و داشتم نون و پنیری که جمیل آورده بود رو می‌خوردم که در اتاق باز شد و چشمم به زنی افتاد که هیچ شباهتی به اون رقیه‌ای که قبلا دیده بودم نداشت. حسابی شکسته شده بود. یه طرف صورتش کج شده بود و حدس می‌زدم سکته کرده باشه. به هر حال مرگ دختر جوونش اونم بعد از یه رسوایی بزرگ کم چیزی نبود. جمیل هم پشت سرش بود. لقمه‌ای که تو دهنم بود رو نجویده قورت دادم و خیره شدم بهش. به زنی که میتونستم به راحتی کینه و نفرت رو از تو چشماش بخونم. رقیه نزدیکم شد. ناخواسته از روی تخت بلند شدم و روبروش ایستادم. با وجود تمام بدیایی که بهم کرده بود باید اعتراف میکردم دلم براش میسوخت. خودم داشتم مادر میشدم و
حتی تصور درد رقیه برام سخت بود. واسه همین زمزمه کردم. تسلیت میگم. حرف از دهنم در نیومده بود که سیلی محکمی به صورتم خورد. دست روی صورتم گذاشتم و با خشم نگاش کردم. آخ که این زن اصلا لیاقت هیچ گونه دلسوزی رو نداشت. اصلا به نظرم نصف حقش بود که داغ دیده بود. تو چشمام سر زد و گفت: بلایی به سرت بیارم هما. بلایی به سرت بیارم که مرده و زندت بیا جلوی چشمت. کاری میکنم تن مادر تا ابد تو گور بلرزه. بشین و ببین فقط. فکر میکردی تا ابد میتونی از دست ما قایم بشی؟ نه جونم. دیدی چطور گیرت انداختیم؟ با نفرت گفتم: شما از خطاهاتون درس نمیگیرید. گناه عذابی که به مادرم دادید رو با از دست دادن خواهرتون دادید. فاطمه رو هم فدای کینه قدیمیتون کردید. این بار نوبت کیه؟ نوبت زینب یا جمیل؟ این بار کی رو میخوای قربانی نفرت و کینت کنی؟ مشت محکمی به سینم کوبید که باعث شد بیفتم روی تخت. خودش رو انداخت روم و چند سیلی محکم به هم زد. جمیل سری بازوشو گرفت و کشیدش کنار. نکن مادر من. این زنی که حامل است. بلایی سر بچهش بیاد میفته گردن ما. رقیه کمی عقب رفت و با نفرت گفت: به درک. جون خودش و اون بچه ناپاک تو شکمش چه ارزشی داره؟ بهت گفته باشم جمیل، اگر تو پول این دختر رو میخوای من جونشو میخوام تا داغم آروم بگیره. کارت که باهاش تموم شد، تو فرصتی که میخوای املاک رو آب کنی و از ایران بری، این دختره یه حرومی رو میدی دست من تا عین من جیگرش بسوزه. تمام بدنم میلرزید. حس بی پناهی و بی کسی شاید بدترین حس دنیا بود. رقیه توفی تو صورتم انداخت و با عصبانیت از اتاق بیرون رفت. با رفتنش جمیل کلاف چنگی به موهاش زد و گفت: یه وکالت فروش میارم. امضا میکنی و وکالت فروش تمام املاکت رو به من میدی. محضر داره آشنا سراغ دارم. نیازی نیست از اینجا بیرون بری. دستامو مشت کردم و با عصبانیت گفتم: این کارو نمیکنم. هر بلایی هم دلت میخواد سرم بیار. یهو خم شد سمتم چنانی که ترسیدم و با جدیت گفت: این کارو نکن و بشین و ببین عواقبش چی میشه. کم نیاوردم و گفتم: شک نکن اگر یه روز عمرم باقی مونده باشه، اون روز تقاضای این کار تو پس میدی جمیل. پس میدی. پوزخندی زد و بیرون رفت. با رفتنش با حرص از جا بلند شدم. دلم میخواست زار بزنم، اما وقتی گریه و ساری نبود. باید خودم رو نجات میدادم. سری اطرافو نگاه کردم. هیچ وسیله‌ای نبود که باهاش بتونم از خودم دفاع کنم. زیر تخت، تو سرویس بهداشتی، همه جا رو گشتم، اما هیچی نبود. نشستم روی تخت و سعی کردم تمرکز کنم و نقشه‌ای برای فرارم بچینم. باید تو نوبت بعدی که جمیل برام غذا می آورد یه جوری از اون اتاق لعنتی بیرون می زدم. کمی فکر کردم و یهو چیزی به ذهنم رسید. لبخندی از سر ذوق زدم و از جا بلند شدم. مقداری از گچ دیوار پشت تخت رو با دستام کندم و با عجله به سمت سرویس رفتم. گچ رو با کمی آب کف دستم مخلوط کردم و با احتیاط به صورتم مالیدم. اگر کسی دقت می‌کرد مشخص بود آب و گچ به صورتم زدم. اما اتاق اونقدر روشن نبود که جمیل بفهمه. صورتمو شستم و چند ساعتی که به نهار مونده بود کمی استراحت کردم تا نیرویی برای فرار کردن داشته باشم. دعا می‌کردم نقشم خوب پیش بره. دیگه هیچ امیدی به زینب و کمکش نداشتم. همونطور که سری قبل کمکم نکرد. از اولم نباید ازش کمک می‌خواستم. به هر حال اونم دختر همین خانواده بود و اگر ذره‌ای به پدرش و مادرش شباهت داشت محال بود کمکم کنه. من ساده دل بودم که فکر می‌کردم ذات اون با بقیه فرق می‌کنه. با حساب خودم چیزی به اومدن جمیل نمونده بود. اونقدر دلهره و اضطراب داشتم که وقتی تو آینه سرویس به صورتم نگاه کردم رنگم شبیه به همون گچی شده بود که کف دستم بود. اما برای احتیاط باز کمی گچ به صورتم زدم. یه بار دیگه که با آینه نگاه کردم فکر دیگه‌ای به سرم زد. ظرف مایع دستشویی رو برداشتم و یکی دو بار کوبیدم به آینه جلو تا بالاخره تکه‌ای از آینه شکست و کف روشویی افتاد. سری مانتومو در آوردم و لباس آستین کوتاهی که تنم بود رو با دست پاره کردم و تکه شکسته آینه رو لاش بچیدم و با احتیاط تو شلوارم مخفیش کردم. به هر حال معلوم نبود چی به سرم میاد و باید وسیله‌ای برای دفاع از خودم جور می‌کردم. کنار دیوار نشستم و گوشمو چسبوندم به دیوار. همین که صدای قدم‌های جمیل به گوشم رسید مشغول اوق زدن شدم. اونقدر اضطراب داشتم که هرچی خورده بودم و بالا آوردم. جمیل که با سینی غذا وارد شد و منو تو اون حال دید اخمی کرد و گفت: خدا لعنتت کنه هما، گند زدی باسکه. سینی رو روی زمین گذاشت و دوباره با صدای بلند زینب و صدا زد. دست روی یقه مانتوم گذاشتم و نالیدم:
حالم بده. بچم، به دادم برس. اش نشست روی گونم. دیگه نیازی به نقش بازی کردن نبود. واقعا حالم بد شده بود و حس می‌کردم هر لحظه ممکنه از حال برم. جمیل با نگرانی نزدیک شد و گفت: نمیری بیفتی رو دستم. پاشو ببینم. پاشو. دست دراز کرد و زیر بازومو گرفت. تمام بدنم یخ کرده بود و از وحشت انجام نشدن نقشم داشتم پس میافتادم. اگر این فرصت رو از دست میدادم معلوم نبود بعدش چی به سرم میومد. جمیل ترسیده رو به زینبی که تازه وارد شده بود توی اتاق گفت: چی کارش کنم زینب؟ جون نداره. بدنش یخ کرده. زینب با عجله جلو اومد. هم از سرما میلرزیدم و هم تمام بدنم عرق کرده بود. دستی روی پیشونیم گذاشت و گفت: فشارش افتاده داداش. تا من یکم دست و پاشو ماساژ میدم، برو یه لیوان آب قند بیار. جمیل که بیرون رفت زینب کمی خودش رو به هم نزدیک کرد و گفت: وقتی برگشت آب قندو بهت میدم بخور. کمی بعدش میگم ممکنه جون خودت و بچت به خطر بیفته. از این ساختمون میبرتت بیرون. دیگه باقیش با خودت. با قدردانی نگاش کردم. جمیل که با لیوان آب قند برگشت، زینب ازش لیوانو گرفت و قاشق قاشق تو حلقم میریخت. منم چشم بسته بودم و مدام به اتفاقات بد فکر میکردم تا رنگ پریدگی و اضطرابم از بین نره. کمی بعد صدای وحشت زده زینب رو شنیدم. خدا مرگم بده جمیل. نگاش کن. رنگش عین گچ دیوار شده. هما حامل است. ممکنه جون خودش و بچهش به خطر بیفته داداش. باید ببریمش درمونگاه. جمیل با خشم گفت: ببرمش بیرون که فرار کنه. بذارین آبقند به خوردش بره. یه نیم ساعت وایسیم شاید بهتر شد. خیر سرت، با این وضعیتمون فرستادیم دانشگاه، داری پرستاری میخونی. خب بگو برم یه دارویی بخرم تا فشارش بیاد بالا. زینب با حرص گفت: من تازه یه ترم پرستاری خوندم. حتی هنوز سرم زدن رو بلد نیستم. فقط میدونم با این شرایطی که داره ممکنه دوام نگیره. باقیش دیگه به من ربطی نداره. هر جور خودت صلاح میدونی. ناله‌ای کردم و اسم هانیه رو به زبون آوردم. تنها چیزی که اون لحظه میخواستم آغوش گرم مادرم بود. زینب با نگرانی گفت: داره هزیون میگه جمیل. اگه فشارش یه وقت با این ترازینی که هست بیاد میره تو کما لعنتی. بعد میخوای از کی امضا بگیری؟ فکر کردی با این حالش میتونه فرار کنه؟ الان جون دوتا آدم دست توئه. میخوای بذاری به این راحتی از بین برن؟ بعدم از جا بلند شد و گفت: من دیگه نیستم جمیل. بسته هرچی گند زدید و منم مجبور کردید باهاتون همکاری کنم. من دیگه نیستم. اشک گرمی روی صورتم نشست و دوباره اسم مادرم رو صدا زدم و بعد چند تا جمله پرت و پلا گفتم تا جمیل باورش بشه حالم بده و واقعا دارم هزیون میگم. چند لحظه ای طول کشید تا بالاخره جمیل با تردید گفت: باشه زینب. کجا رفتی؟ بیا ببریمش درمونگاه. ولی به خدا قسم بازی در بیاره چشم می‌بندم و هر جور شده تلافیشو سرش در میارم. بعدم نزدیک شد و زیر بغلمو گرفت و از زینب خواست بیاد کمکش. از هیجان و اضطراب نفس می‌زدم و جمیل تمام این حالات رو به پای حال بدم گذاشته بود. با همون چشمای بسته و در حالی که پاهم روی زمین کشیده میشد فهمیدم از راهروی بلندی گذشتیم و بعد از عبور از یه جای دیگه نسیمی به صورتم خورد و فهمیدم از اون اتاق لعنتی بیرون اومدم. صدای جمیل که به گوشم رسید که رو به زینب گفت: بیا تو جیبم سویچ ماشین رو در بیار. بدو عجله کن. باید بخوابونیمش عقب ماشین. اون موقع بود که نفس راحتی کشیدم. نمیدونستم کجا. داخل شهریم یا جایی خارج از شهر. اما هر جا که بودیم باید فرار می‌کردم. برای همین به محض اینکه جمیل من رو روی صندلی گذاشت و خودش عقب رفت، سری دست بردم و از توی شلوارم تیکه آینه رو بیرون آوردم و تو کسری از ثانیه از ماشین بیرون پریدم. جمیل که داشت به سمت در راننده میرفت با دیدن من بهت زده گفت: این عوضی که حالش خوبه. تیکه آینه رو به سمتش گرفتم و گفتم: جلو بیای میزنم جمیل. میدونی اونقدر کلم خرابه که این کارو میکنم. جمیل نگاه تندی به زینب انداخت و گفت: به وقتش به حساب تو یکی میرسم. بعدم خواست به سمت من بیاد که هور زده ازش فاصله گرفتم و به سرعت دویدم. توی کوچه پهن بنبست بودیم که جز چند تا خونه ویلایی چیز دیگه اونجا نبود. صدای فحش دادن جمیل رو میشنیدم اما حتی لحظه‌ای نمیخواستم به عقب برگردم. صف بدی داشتم اما اگر یه لحظه میستادم ممکن بود حتی جونم به خطر بیفته. همین ترس اما قدرتم رو بیشتر کرده بود. تازه از پیچ کوچه گذشته بودم که حس کردم صدای آژیر ماشین پلیس بلند شد. لحظه‌ای مکث کردم و همون مکث باعث شد جمیل بهم برسه. از پشت دست دور تنم حلقه کرد و نفس زنان زیر گوشم گفت: این بار زندت نمیذارم هما. این بار جلوی خشم مادرمو نمیگیرم.
با تمام خشمم آینه رو تو دستی که دور تنم حلقه کرده بود فرو کردم. جمیل دادی از درد کشید و ناخودآگاه دستاش از هم باز شد. صدای آژیر نزدیک و نزدیکتر می شد. لبخندی زدم و گفتم این بار من به تو رحم نمی کنم جمیل. این بار تا تقاص کار تو پس ندی ازت نمیگذرم. به زانو روی زمین افتاد و از درد به خودش می پیچید. از دور چشمم به 2 ماشین پلیس افتاد که موتور سواری جلوتر ازشون می اومد. با هیجان به سمتشون دویدم. چشمم که به امیر افتاد انگار دنیا رو بهم دادن. امیر با دیدنم سری موتور رو کنار زد و با عجله به سمتم دوید. تو بغل گرمش که فرو رفتم بغضم شکست و با صدای بلندی زدم زیر گریه. امیر دستی به موهای پریشونم کشید و زیر گوشم سمسمه کرد. تموم شد عزیزم. تموم شد. ببین من اینجام. دیگه نمیذارم دست کسی بهت برسه. مطمئن بودم راست میگه. امیر برادرم بود. همخونم بود. محال بود عین حسام و ایمان به هم نارو بزنه. از بغلش که بیرون اومدم تازه متوجه ماشین دیگه‌ای شدم که کمی عقب‌تر از 2 ماشین پلیس نگه داشته بود. ایمان به همراه حسام هر دو از ماشین پیاده شدن. با ترس چنگی به بازوی امیر زدم و گفتم این 2 نفر اینجا چی میخوان؟ امیر گیج و منگ نگام کرد و گفت کی؟ ایمان و حسام رو میگی؟ تا خواست جوابمو بده حسام به سرعت خودش رو به هم رسوند و محکم بغلم کرد. حالم داشت ازش به هم میخورد. از دورویی و دروغاش با نفرت پسش زدم. میخواستم هرچی از دهنم در میاد و بارش کنم که چشمم به جمیل افتاد. دستبند به دست با چهره‌ای پر از خشم به زور افسری که گرفته بودش سوار ماشین شد. پشت بندش زینب با چشمای خیس از اشک همراه زنی چادری داشت سوار ماشین میشد. سری جلو رفتم و گفتم خانم این دختر بیگناهه. درجه داری که اونجا بود گفت همه اینا تو آگاهی مشخص میشه خانم. خودتونم همین الان باید بیایید آگاهی. باشه‌ای گفتم و نزدیک امیر ایستادم. ایمان کلافه گفت چطور همچین بی احتیاطی کردی هما؟ این بیشرف کجا گیرت انداخت؟ با حرص نگاش کردم. شک نداشتم هر 2 نفر تو این ماجرا دست دارن. واسه همین گفتم 1 نفر آدرس خونمو بهش داده. 1 نفر اطلاعات شخصی زندگی من رو به این جمیل بیشرف داده. اما کی بود که از تموم رازای زندگی من با خبر بوده ایمان؟ هان؟ ایمان با بهت و ناباوری نگام کرد و گفت منظورت چیه هما؟ منظورم مشخصه ایمان. جمیل از یه شریک حرف میزد. از یه شریک که کینه داره از من. جز تو و حسام کی میتونست شریکش باشه؟ اصلا کی از آدرس خونه من با خبر بود؟ امیر بازومو گرفت و زیر گوشم گفت آروم باش هما. آروم؟ هنوز هیچی معلوم نیست آبجی. دستمو از تو دستش بیرون کشیدم و گفتم همه چی معلومه. درست زمانی که سر و کله حسام پیدا میشه جمیل وارد زندگی من میشه. حسام به هم زنگ زد و گفت برات سورپرایز دارم. بلافاصله بعدش زنگ در خونه رو زدن. گفتن یه بسته برات فرستاده شده. من احمق فکر کردم سورپرایز حسامه و البته اشتباه هم نمی کردم. رفتم پایین و بعد فهمیدم همه چیز از طرف جمیل بوده. با یه دسته گل گیجم کرد و بعد دستمالی روی دهنم گذاشت و از هوش رفتم. وقتی بیدار شدم تو این خونه لعنتی بودم. بعدم جمیل رازی رو میدونست که جز ایمان و منیر خانم هیچ کسی ازش خبر نداشت. خب چطور من شک نکنم به اینا؟ ایمان با ملایمت گفت هما جان عزیزم خواهش میکنم ازت. به حرمت تموم روزای خوب گذشته قضاوت نکن. حرفی نزن که پشیمون بشی. رازی که ازش حرف میزنی چیزی نیست که کسی نتونه بفهمه. کافی بود شک کنن. با یه تست ساده راست و دروغش رو میفهمیدن. حسام گیج و منگ نزدیکم شد و گفت به جون مادرم قسم من اصلا این بیشرف رو نمیشناسم. به خدا تا به حال ندیدمش. وقتی اومدم خونه و دیدم نیستی و گوشتم خونه است اولش گفتم لابد رفتی تا سر کوچه واسه خریدی چیزی. اما بعدش شک افتاد به دلم. 2 ساعتی که گذشت زنگ زدم ایمان. به خدا من همچین کاری نکردم هما. باور نمی کردم. اونقدر ضربه خورده بودم که حرف هیچ کدوم رو باور نمی کردم. امیر میونه رو گرفت و گفت بهتره فعلا بریم آگاهی. با تهمت زدن و دعوا کردن هیچی حل نمیشه. ایمان با نگرانی گفت حالت که خوبه هما؟ مگه نه؟ مشکلی نداری؟ میخوای قبلش بریم بیمارستان؟ یاد حرف هانیه افتادم. به هم گفته بود تحت هر شرایطی به تنها کسی که میتونم تو زندگیم اعتماد کنم ایمانه. هانیه هرگز بی خود حرف نمیزد. تو همون مدتی که باهاش زندگی کرده بودم فهمیده بودم چه آدم محتاطیه. پس امکان نداشت که در مورد ایمان الکی گفته باشه. اشک نشست روی گونم. از دست خودم عصبانی بودم. از شک کردنم به ایمان. ایمان اگر چش داشتی به اموال هانیه داشت
میتونست خیلی زودتر و بدون دردسر همه رو از چنگ من در بیاره. نیازی به حضور و دخالت جمیل نداشت. حتی نیازی نداشت که منو بدزده. خیلی راحت میتونست ازم امضا و وکالت فروش بگیره و همه چیز رو به نام خودش کنه. مخصوصاً که مصطفی رفیق صمیمیش بود و از طرف منم وکالت داشت. اما به حسام هنوزم شک داشتم. هرچند نگران نگاه میکرد. اما حرفای جمیل رو در مورد شریکش نمیتونستم فراموش کنم. امیر موتورش رو همونجا گذاشت و هر 4 نفرمون سوار ماشین ایمان شدیم. امیر از جلو نشست تا من و حسام عقب تنها باشیم. ایمان که راه افتاد و صدای موزیک رو بلند کرد، حسام کمی به هم نزدیک شد و گفت: به من شک داری هما جان؟ فکر کردی من انقدر حیوانم که زنمو بدم دست همچین آدمی؟ با تردید نگاش کردم و گفتم: جز تو کی میتونست شریک جمیل باشه؟ سری تکون داد و گفت: به کی قسم بخورم که باورت بشه؟ من این مردک عوضی رو اصلا نمیشناسم. به خدا 3 روز تمامه که خواب چشمم نیومده. با ایمان هر جا رو بگی زیر پا گذاشتیم. هر بیمارستانی که فکر کنی رفتیم. به 1000 نفر رو زدیم تا پرونده مفقودی تو رو زودتر پیگیری کنن. من بیشرف اگر دست داشتم خودم دنبالت میگشتم. نمیتونستم برگردم کویت و بذارم اون بی همه چیز کارشو باهات تموم کنه. مریض بودم بمونم اینجا. سکوت کردم. جوابی واسه حرفش نداشتم. حالا که از اون مخمسه رها شده بودم، انگار ذهنم بهتر کار میکرد. دستی به شونه امیر زدم و گفتم: چطور منو پیدا کردید داداش؟ آدرس اینجا رو کی بهتون داد؟ امیر صدای آهنگو کم کرد و گفت: همون روزی که گم شدی من کارت داشتم. 1-2 بار بهت زنگ زدم. تا بالاخره حسام جواب تلفن رو داد و گفت تو گم شدی و هر جا میگردن پیدات نمیکنن. منم سارا رو سپردم به امین و برگشتم. از اونورم ایمان با خبر شده بود و اومده بود اینجا. تموم بیمارستانا رو گشتیم. حتی پزشکی قانونی رو. این وسط حتی یه بار حسام مجبور شد بره یه مرده رو که هویتش معلوم نبود رو تو پزشکی قانونی ببینه. حالا هممون بد بود هما. اما محمودم فهمیده بود و از طریق آشنایی که تو اداره آگاهی داشت تلاش میکرد پرونده‌ات رو جلو بندازه. در نهایت دیشب آخر شب بود که کسی به تلفن من زنگ زد. هممون تو خونه شما جمع شده بودیم. گوشی رو که برداشتم صدای ترسیده دختری رو شنیدم که میگفت از تو خبر داره. تا خواستم ازش اطلاعات بگیرم تلفن رو قطع کرد و دیگه هر چی زنگ زدم خاموش بود. سری به افسر پرونده خبر دادیم. اونا هم رد شماره رو زدن و فهمیدم به اسم جمیله. حتی شک کرده بودیم تو رو برده باشن اهواز. اما ایمان میگفت تو همین شهری. میگفت جمیل همچین ریسکی نمیکنه که تو رو با خودش ببره اهواز و خطر لو رفتن رو به جون بخره. تا اینکه امروز حوالی ساعت 10 صبح دوباره یکی از اون شماره زنگ زد و خیلی سریع آدرس اینجا رو گفت و تلفن رو خاموش کرد. ما هم سریع به آگاهی اطلاع دادیم و خودمون همراهشون اومدیم. اینجور که معلومه همون دختر جوان این کارو کرده. درسته؟ باز خدا رو شکر دلش به رحم اومد، وگرنه محال بود بتونیم به این زودی پیدا کنیم. ایمان ماشین رو جلوی بیمارستانی نگه داشت و با جدیت گفت: قبل از اینکه بریم آگاهی اول باید چکاپ بشی هما. حسام با تعجب گفت: حالش که خوبه. بهتر نیست زودتر بریم تا مشخص بشه ما دستی تو این ماجرا نداشتیم. ایمان به سمتم برگشت و گفت: نمیخوای بهش بگی؟ دیر یا زود خودش میفهمه. خودت بگی بهتره. در ضمن اگر به من اعتماد داری باید بهت بگم حسام تو این ماجرا هیچ گناهی نداره. واقعیش به خودت مربوطه. بعدم اشاره‌ای به امیر کرد و هر دو از ماشین پیاده شدن. تردید داشتم تو گفتنم. از طرفی شرایط روحی سختی رو پشت سر گذاشته بودم و میترسیدم جنینم آسیب دیده باشه. واسه همین دلو به دریا زدم و با تردید گفتم: من باردارم حسام. برای چند لحظه حسام مات صورتم شد و بعد یه دفعه محکم بغلم گرفت و آروم گفت: عاشقتم هما. به جون خودت که شک داری، ولی خدا میدونه که دنیای منی. تو این ماجرا دخالتی نداشتم. من شاید به خاطر پول باهات ازدواج کردم. شاید بهت نارو زدم. ولی هنوز اونقدر بیشرف نشدم که ناموسم و دست همچین آدمی بدم. چند دقیقه‌ای منو محکم تو بغلش نگه داشت و از عشقش گفت. حس می‌کردم دیگه بهش شکی ندارم. آخه اونقدر خالصانه حرف میزد که نمیتونستم باورش نکنم. بعدم همراهش به سمت بیمارستان رفتیم و با توضیح شرایطم پزشک کیشیک معاینم کرد و بعد از گرفتن سونو خیالم رو راحت کرد که جنینم سالمه و جای هیچ نگرانی نیست. حسام با ذوق بوسه‌ای به گونم زد و گفت: آخ که اگر مامان بفهمه بال در میاره.
آقام اگر بفهمه چه حالی میشه. با نگرانی گفتم از این ماجراها خبر ندارن؟ مامان نه، ولی مجبور شدم به آقام بگم، چون میدونست بلیط داریم و وقتی نرفتیم نگران شده بود. بهش پیام دادم و خیالش راحت کردم جات امنه و به زودی میریم پیششون. از بیمارستان که بیرون زدیم ایمان پیشنهاد داد نهار بخوریم و بعد بریم آگاهی. حوالی 4 عصر بود که رسیدیم آگاهی. افسر پرونده روبروم نشست و در مورد نحوه بیهوش شدنم، حرفایی که از جمعی شنیده بودم و ماجراهای اون 4 روز لعنتی حسابی سوال جوابم کرد و بعد از گرفتن اطلاعات گفت من باهاش صحبت کردم. اسمی از شریک نیاورد. گویا از طریق آشنایی که تو اداره ثبت اموال و اسناد داشته متوجه شده یا آپارتمان تو این شهر به نام شماست. آدرس رو گیر آورده و مدتی کشی که شما رو میکشیده. یه بارم شما رو تا در خونه قدیمی مادر بزرگتون تعقیب کرده و وقتی حس کرده شما اونو دیدید تصمیم گرفته زودتر نقشش رو عملی کنه. پدرش گویا از ماجرا خبر نداشته. نقشه اصلی رو اما مادرش کشیده که در حال حاضر نمیدونیم کجاست. خودش میگه یه سر اومده و بعد برگشته اهواز. با نیروی انتظامی اهواز برای دستگیریش هماهنگ کردیم. خواهرش هم گویا کمکش کرده بوده، اما در نهایت پشیمون شده و با تماسی که گرفته باعث نجات شما شده. تصمیم داشته اموال شما رو از طریق وکالتی که به زور میخواسته ازتون بگیره بفروشه و از ایران خارج بشه. با صدای گرفته‌ای گفتم از کجا میدونسته من بار دارم؟ این رو جز خودم و نزدیکانم کسی خبر نداشته. نمیدونم خانم. تحقیقات ما هنوز کامل نشده. حتما تو بازجویی بعدی در مورد این موضوع باهاش حرف میزنم. فعلا برید شکایت رو تنظیم کنید. اگر وکیل داریدم میتونید کارها رو به وکیلتون بسپرید. ایمان سری تکون داد و گفت من با وکیلمون تماس گرفتم. با اولین پرواز میاد اینجا و کارا رو پیش میبره. فقط میخوایم مطمئن بشیم این آقا و مادرش قصر در نمیرن. افسر پرونده برگی رو جلوی من گذاشت و با آرامش گفت هر اتفاقی تو این چند روز براتون افتاده همه رو مو به مو برامون تو این برگه بنویسید. خیالتون راحت باشه ما پیگیری میکنیم. نیم ساعتی مشغول نوشتن جزئیات ماجرا شدم. بعد از اتمام کار از جا بلند شدیم و با نگرانی گفتم من میخوام بدونم شریک این مرد کی بوده. تا زمانی که متوجه نشم آرامش ندارم. همش ترس اینو دارم که یکی دیگه تو این شهر کمر به نابودی من و زندگیم بسته. والا اگر نظر منو میخواید میگم شریکی نداشته. حرفی اگر زده صرفاً بلوف بوده. شاید منظورش از شریک مادرش باشه. منتها ما بازجویی میکنیم. شما هم حواستون رو جمع کنید. تنها از خونه بیرون نرید. حتما حواستون به اطراف باشه و به هر کسی اعتماد نکنید. ازش تشکر کردیم و از آگاهی بیرون زدیم. اما ترسی به جونم افتاده بود که حتی با وجود دستگیری جمیل و خبر دستگیر شدن مادرش که مصطفی بهمون داده بود بازم از بین نرفت. مصطفی بعد از دستگیری رقیه راه افتاده بود و اومده بود اونجا. اونقدر حال روحی و جسمی بدی داشتم که واقعا نمیتونستم شخصا دنبال کارای شکایت باشم. واسه همین همه چیزو به مصطفی سپردم و با توصیه ایمان خودم چند روزی خونه استراحت کردم. حسامم همه جوره هوامو داشت. انقدر محبت میکرد و با نگرانی مراقبم بود که ته مونده یه شکی که بهش داشتم از بین رفته بود. بعد از اون ماجراها همراه حسام به یه متخصص زنان مراجعه کردم. حال بچه‌م خوب بود و خیال منم راحت شده بود. خبری اما از شریک جمیل نبود. مصطفی میگفت تو تمام بازجویی‌ها جمیل مادرش رو به عنوان شریک معرفی کرده و خودش هم حدس میزد که جمیل برای ترسوندن من اون حرفا رو زده. 2 هفته بعد از دستگیری جمیل بود که بالاخره مصطفی تونست پرونده رو به جای خوبی برسونه و با کلی خبر به خونمون اومد. منیر خانم ظرف میوه رو روی میز گذاشت و رفت. مصطفی عینکش رو در آورد و دستی به چشماش کشید و گفت جرم هر 3 نفر تو دادگاه قطعا اثبات میشه. مخصوصا که خودشون اعتراف کردن و دیگه جای بحثی نمیمونه. ابوذر خیلی تلاش کرده براشون وکیل خوبی بگیره. اما خب دستش تنگه و توان مالی این کارو نداره. هرچند اگر وکیل بگیره هم کار آنچنانی از پیش نمیبره. در نهایت مقدار مجازات رو کمتر میکنه. اما جرم اونا یکی از سنگین ترین جرایمه که قاضی به این راحتی ازش نمیگذره. حتی اگر تو هم رضایت بدی باز باید حبس خودشون رو بکشن. این وسط من حدس میزنم جمیل و مادرش بین 5 تا 15 سال حبس بکشن. من تمام تلاشمو میکنم مدت زمان حبس رو به بالاترین میزان ممکن برسونم. پرونده سری قبل رو باز میکنم. در مورد آزار و اذیتاشون با قاضی صحبت میکنم و اجازه نمیدم به این راحتی از زندون آزاد بشن. در مورد زینب چون پشیمون شده و
تو پیدا کردن تو کمک بزرگی کرده و تو هم شخصا ازش شکایتی نداری، احتمالاً بین 1 تا 3 سال حبس رو براش ببرن. چون به هر حال تو این ماجرا نقش داشته. تو این مورد من تلاش میکنم با قید وثیقه سنگین این دختر رو بیرون بیارم. اگر نشد پیگیری میکنم تا کمترین میزان مجازات رو بکشه. اینم به خاطر اصرار خودت هما خانم. وگرنه اگر نظر منو میخوای، زینب هم لنگی خانواده‌شه. به اینا نباید رحم کنی و برعکس باید تو این مرحله تموم تلاشت رو بکنی تا بیشترین ضربه و آسیب رو بهشون بزنی. تا بفهمن حتی بعد از چند سال وقتی آزاد شدنم اجازه ندارم بهت نزدیک بشن و آسیبی بهت برسونن. با کنجکاوی گفتم خونه‌ای که گرفته بودم واسه کی بوده؟ خونه اجاره‌ای بوده. تازه به صاحب خونه هم بدهکارن. انگار قرار بوده. حرفش با صدای زنگ واحد قطع شد. منیر خانم به سمت آیفون رفت و کمی بعد با نگرانی گفت پدر جمیله، آقا ابوذر، آدرس اینجا رو از کجا آورده؟ مصطفی ابروی بلند انداخت. من از دادگاه دارم میام. هم پسرش رو دیده و میتونسته آدرس ازش بگیره، هم میتونسته منو تعقیب کنه. ولش کن. آیفون از برق بکش، اهمیت نده. امروز خیلی تلاش کرد با من صحبت کنه. دنبال رضایت گرفتن بود. جالبه کاری به رقیه نداره. اصرارش بیشتر برای رضایت گرفتن بابت جمیل و زینبه. من اما بهش گفتم رضایت ما هم چیزی رو تغییر نمیده. در نهایت باید حبسشون رو بکشن. لابد اومده اینجا رضایت بگیره. من با قاضی پرونده صحبت کردم. شرایط روحی و جسمی تو رو بهش توضیح دادم. تا امروز میگفتم باید خودت اینجا باشی، اما امروز قاضی اجازه داد از اینجا بری. نظر منو میخوای زودتر جمع کن و برگرد کویت. هر چقدر از این محیط دور باشی، آرامشت بیشتره. نگران هیچی هم نباش. من حواسم به همه چیز هست. هر خبری بشه یا خودم یا ایمان بهت میرسونی. اگر بر فرض محال نیاز به حضورت بود، خوب میتونی برگردی. داشتیم صحبت میکردیم که زنگ در خونه زده شد. با تعجب گفتم نکنه ابوذر باشه. حسام اخ میکرد. چطور بالا اومده؟ من بعد از ماجرایی که واسه تو پیش اومده به تک تک ساکنین این خونه سپردم در واسه هیچ غریبه‌ای باز نکنن. بعدم خودش به همراه مصطفی به سمت در رفتن. صدای خانم ترابی همسایمون میومد. شرمنده اگر مزاحم شده. راستش آقایی پایین ایستاده و مدام داره زنگ همسایه ها رو میزنه و میگه با واحد شما کار داره. اصرار داره در رو براش باز کنیم. منتها ما باز نکردیم. اومدم بهتون اطلاع بدم اگر ممکنه پیگیری کنی تا بیشتر از این مزاحمت ایجاد نکنه. حسام چشمی گفت و تشکر کرد و در رو بست. با نگرانی گفتم بریم ببینیم چی کار داره. اینجوری زشت جلوی در و همسایه. حسام اخ میکرد. خیلی خوب. تو بشین ما میریم ببینیم حرف حسابش چیه. با رفتنشون سری آیفون رو به برق زدم و گوشیش رو روی گوشم گذاشتم. ابوذر با چهره‌ای پریشون دم در ایستاده بود. با دیدن حسام و مصطفی با نگرانی جلو اومد و گفت میخوام با هما حرف بزنم. حسام با خشم گفت حقت همینجا تا جایی که میخوری بزنمت مردک شیاط. با هما چی کار داری؟ کم زن و پسرت عذابش دادن. حالا نوبت توئه. نیومدم عذابش بدم. اومدم به پاش بیفتم تا رضایت بده. من کاری به رقیه ندارم. اون داره تاوان دل سیاهش رو میده. یه عمر رو عذاب داد برای گرفتن این انتقام. تهش چی شد؟ دخترم خودشو از بین برد. پسر و دختر دیگم زندونن. پسر و 2 دختر بزرگم تو صورتم هم نگاه نمیکنن. خونم ویرونه شده. زندگیم از دستم رفته. اومدم التماس کنم تا رضایت بده. لااقل برای جمیل و زینب. اونا تحت تاثیر مادرشون غلطو کردن. وگرنه جمیل بدبخت سرش به زندگیش گرم بود. طمع من و حرص انتقام رقیه این بلا رو سر بچه‌هامون آورد. احمقانه بود. اما دلم براش سوخت. منتها تحت هیچ شرایطی قصد رضایت دادن نداشتم. حسام مشتی به تخت سینه ابوذر کوبید که باعث شد چند قدم عقب بره. ببین مردک، من نمیخوام جلوی در و همسایه دعوا رو بندازم. وگرنه همینجا بلایی سرت می آوردم راه خونت رو گم کنی. بابت رضایت دادنم بذار خیالت رو راحت کنم. مگه من مرده باشم که هما رضایت بده؟ همون بار اولم اشتباه کرده بودن. الانم گورتو گم کن و برو ببین چه لقمه حرومی سر سفرت بردی که عاقبتش شده این. مصطفی میونه رو گرفت و ابوذر رو برد عقب و چند کلمه‌ای باهاش صحبت کرد که دیگه صداشون رو نمیشنیدم و در نهایت راهیش کرد تا بره. همین که برگشتم بالا با نگرانی جلو رفتم و گفتم چی شد؟ چی گفت؟ مصطفی چنگی به موهاش زد و گفت فعلا رفت. بهش گفتم رضایت دادن تو هیچ تأثیری تو روند پرونده نداره. واسه اینکه خیالش رو راحت کنم
بهش گفتم بره با چند تا وکیل مشورت کنه تا بفهمه من بهش دروغ نمیگم. در هر صورت اونا باید حبسشون رو بکشن. فقط رضایت تو ممکنه مدت زمان حبس رو کمی کمتر کنه. واسه همینه که میگم زودتر برگرد برو کویت. هرچی از این تنش‌ها دور باشی برات بهتره. راستش خودم هم دیگه دل موندن نداشتم. ایمان که با اصرار من برگشته بود سر زندگیشو دورا دور در جریان امور بود. امیرم دوباره برگشته بود تهران و درگیر سارا و روند درمانش بود. مصطفی هم به عنوان واسطه واحد رو از عمو محمود خریده بود و پولشو به حساب امیر زده بود و قرار بود در نهایت هم سند خونه به نام خود امیر زده بشه. اینجوری دینی هم نسبت به من احساس نمی‌کرد. آخه از طریق عمو محمود فهمیده بودم مدتی تو همون تهرون داره با موتورش مسافرکشی میکنه تا بدهی منو بده. اینجوری خیالش راحت میشد که اون پول فروش واحده و با آرامش بیشتری خرجش میکرد. حسامم اصرار به برگشت داشت. خاله از بیمارستان مرخص شده بود و مدام سراغ منو میگرفت. دروغ چرا؟ منم دلم براش تنگ شده بود. با وجود اینکه مسبب ازدواج من با حسام اون بود، اما از اونجایی که میدونستم از روی نیت خیر بوده، از ته دل بخشیده بودمش. از طرفی خاله بوی مادرم رو میداد. واسه همین از حسام خواستم بلیط بگیره و 2 روز 4 شب بعد عازم کویت شدیم. قبل از رفتن دوباره سری به عمو و خانم جون زدم. خانم جون ضعیف‌تر از سری قبل شده بود و ماسک اکسیژنی روی صورتش بود. عمو محمود میگفت دکترها ازش قطع امید کردن و حالش خیلی بده. انگار همه منتظر مرگش بودن. جالب بود حتی دختراش ذره‌ای ناراحت نبودن. سخت بود دیدن آدمی که همه آرزوی مرگشو داشتن. شاید همه جز منی که زمانه بهم یاد داده بود کینه و نفرت رو از دلم پاک کنم و جاش تا جایی که میتونم ببخشم و مهربون باشم. بالاخره بار سفر بستیم. به منیر خانم قول دادیم تو اولین فرصت براش ویزا بگیریم تا بتونه واسه دیدنمون بیاد و بعد از کلی ماجرا این بار همراهی کویت شدیم. اما ایوب استقبالمون اومده بود. دیماه بود و من تقریباً 4 ماهه بودم. اما اونقدر تو این مدت ماجرا داشتیم که با وجود سلامت جنینم وزن اضافه نکرده بودم و شکمم خیلی جمع و جور و کوچیک بود. جوری که هیچ کسی با دیدنم متوجه بارداریم نمیشد. همراه عمو ایوب به سمت خونه‌شون رفتیم. وارد سالن خونه که شدیم با دیدن خاله که با رنگ و رویی پریده و حال خراب روی مبل نشسته بود، اشک به چشمم اومد. چقدر لاغر شده بود. انگار حتی توان بلند شدن نداشت. با چند قدم خودمو بهش رسوندم و محکم بغلش کردم. آغوشش گرما و امنیت آغوش مادرم رو داشت. خاله مدام گریه میکرد و ازم عذرخواهی میکرد. چند دقیقه‌ای تو بغلش موندم تا بالاخره صدای حسام در اومد. مامان، ما رو هم ببینی بد نیستا؟ خاله با صورتی خیس از اشک حسامو بغل کرد و آروم گفت دیگه نمیذارم از هم دور بشید. مخصوصا تو هما. تو یادگار خواهرمی. تنها کسی هستی که از خانواده‌ام به جا مونده. دیگه نمیتونم دوری تو تحمل کنم. کنارش نشستم و با محبت گفتم قربونت برم خاله. اومدم که بمونم. نگران نباش. بعد نیم نگاهی به حسام انداختم و با خجالت گفتم آخه این بار دلیل محکمی واسه موندنم هست. خاله با تعجب نگاهی به من و حسام کرد و گفت چه دلیلی؟ نفس عمیقی کشیدم و گفتم اولیش دوست داشتن حسامه. دوست داشتنی که دلم میخواد باورش کنم. و اما بعدش خیره شدم به حسام. بابت گفتن خبری که داشتم تردید داشتم. اما حسام با باز و بسته کردن چشماش به هم اطمینان داد که میتونم خبر رو بگم. میخواستم کمی خاله رو از اون حال و هوا در بیارم. واسه همین زمزمه کردم دلیل دوم قرار 5 ماه دیگه وارد زندگیمون بشه. اما ایوب قبل از خاله واکنش نشون داد. با خوشحالی از جا بلند شد و گفت مبارک باشه. بهترین خبری بود که میتونستی بهم بدی دخترم. ای خدا، شکر. دستاشو بالا برده بود و خدا رو شکر میکرد. خاله اما گیج و من گفت منظورت چیه هما جان؟ کی قراره 5 ماه دیگه وارد زندگیتون بشه؟ حسام با شوخی گفت مامان، قبلا زرنگ‌تر بودی یا داری پیر میشی کم کم. خب معلومه دیگه. داری دوباره مادر بزرگ میشی. نوه پسری تو قراره بغل بگیری. خاله چند ثانیه با بغض و چونه‌ای لرزون خیره شد بهم و دوباره محکم بغلم کرد. تو بغلم بغض شکست و با گریه گفت ای کاش خواهرم بود. ای کاش هانیه بود تا دیگه دردی تو دلم نبود. الهی قربونت برم. مبارکتون باشه. چشم و دلمون روشن باشه. اشک به چشمم نشست. خاله راست میگفت. اگر هانیه بود دیگه هیچ غصه‌ای نداشتیم.
هانیه‌ای که زندگی نکرده بود و کل عمرش تو حسرت از دست دادن عزیزانش گذشته بود. 3 ماه بعد درد بدی زیر دلم پیچید. فروردین ماه بود و تازه 7 ماه هم تموم شده بود. شکمم انگار یه دفعه بزرگ شده بود و بچم اونقدر لگد میزد که خواب شب رو ازم گرفته بود. جنسیت بچه رو دکتر تشخیص داده بود و بچه پسر بود. هرچند من دلم میخواست دختر باشه، اما فقط آرزو داشتم سالم باشه و بتونم براش مادری کنم. از ایران هم خبر نبودم. جمیل به 15 سال حبس و رقیه به 12 سال حبس محکوم شده بوده و با پیگیری‌های مصطفوی زینب بعد از تحمل 1 سال حبس قرار بود از زندون آزاد بشه. یعنی فقط 1 سال واسش بریده بوده. میدونستم بعد از آزادیش هیچ آینده‌ای در انتظار این دختر نیست. با پدری که از مال دنیا هیچی براش نمونده بود و مادری که تو زندون بود مشخص بود آینده‌ای نداره. اما بیشتر از این نمیتونستم بهش کمک کنم. به هر حال اون هم دختر خانواده‌ای بود که باعث رنج و عذاب من و مادرم شده بودن و همین که تونسته بودم مدت زمان حبسش رو کم کنم کار زیادی بود. سارا هم روند درمانش رو طی می‌کرد و برخلاف حرف پزشکی که بهش گفته بود سرطان به جای جای بدنت نفوذ کرده و خلاصی ازش ممکن نیست، با چند تا عمل و شیمی درمانی و همینطور پرتو درمانی تا حد زیادی حالش بهتر شده بود. امیر هم پول فروش واحد رو گرفته بود و یه خونه نقلی نزدیک بیمارستان رهن کرده بود تا نگران هزینه‌های هتل نباشه. منم هر از گاهی از طریق عمو محمود که حالا اطلاعات زیادی در مورد گذشته و اموال و داراییم داشت بهش کمک می‌کردم و نمی‌ذاشتم از لحاظ مالی تحت فشار باشن. اینجوری حال خودم بهتر بود. حس این که دارم کار مفیدی می‌کنم و زندگی یه نفر رو نجات بدم حالم رو خوب می‌کرد. همه این کارا رو هم به نیت شادی روح هانیه و سلمان و با ثروت اونا انجام میدادم. آب‌هاش رو زمین گذاشتم و دستی به شکمم کشیدم. به حساب اینکه انقباضات دوران حاملگی اهمیتی به درد ندادم و مشغول تا کردن لباسا شدم. خاله خیلی اصرار داشت برای خونه ما هم خدمتکار بگیره، اما من دوست نداشتم حریم خصوصیم رو خراب کنم. خاله هم حواسش بهم بود و هر روز بهم سر میزد و ناهار رو خودش شخصا درست میکرد و برامون میآورد. بعد از شنیدن خبر بارداری من و فهمیدن اینکه با حسام زندگی خوبی دارم، انگار جون تازه‌ای گرفته بود و شده بود همون خاله سابق. هرچند هنوز وقتی اسم هانیه برده میشد اشک به چشمش میومد و حسرت عمر برباد رفته ی خواهرش رو میخورد، اما حالش خیلی بهتر از قبل بود. ما هم خونه رو عوض کرده بودیم و ساکن خونه‌ای شده بودیم که به صورت وکالتی به نام من بود. نه من دوست داشتم به اون خونه برگردم نه حسام. واسه همین در بعد به ورودمون 10 روزی خونه خاله موندیم و حسام شخصا کارای خونه جدیدو کرد و با دکور جدید و مبلمان و وسایل جدید خونه رو آماده کرد و وسایل قبلی رو هم فروخت و خونه رو پس داد. اون روز داشتم لباسا رو تو کشو میذاشتم که دوباره دردی زیر دلم پیچید. نفس عمیق کشیدم و از جا بلند شدم و روی مبل دراز کشیدم. خم شدم تا گوشیمو بردارم و به حسام زنگ بزنم که حس کردم پاهام خیس شد. با وحشت از جا بلند شدم. چطور ممکن بود انقدر اختیار خودم رو از دست بدم که خودم رو خیس کنم؟ با گریه گوشی رو برداشتم و با حسام تماس گرفتم. خطش اشغال بود. قطع کردم و این بار شماره خاله رو گرفتم. گوشی رو که برداشت مشخص بود جای شلوغیه. سعی کردم به خودم مسلط بشم و مختصر ماجرا رو براش گفتم. خاله با نگرانی گفت: کیسه ها پاره شده هما جان، ولی آخه تو تازه 7 ماه تموم شده. 2 ماه دیگه وقت داری. ای خدا، خودت رحم کن بهمون. ببین جونم، من الان بخوام بیام عمود نیست که منو بیاره. تماس بگیر حسام بیاد. منم عموتو پیدا میکنم، میگم میاد دنبالم، با هم میایم بیمارستان. با گریه و ترس گفتم: خطش اشغال خاله. دردی دوباره تو بدنم پیچید و گریم شدت گرفت. خاله دست پاچه گفت: به هیچی فکر نکن قربونت برم. فقط استراحت کن. من خودم حسامو پیدا میکنم و خیلی زود خودمونو بهت میرسونیم. چشم به هم بزنی، ما اونجاییم دخترم. دردمونم رو بریده بود. با گریه باشه‌ای گفتم و تلفن رو قطع کردم. وحشت این که بلایی سر بچم بیاد داشت دیوونم میکرد. شاید 20 دقیقه‌ای طول کشید تا در خونه باز شد و حسام سراسیمه داخل شد. با دیدنم وحشت زده گفت: چقدر زود هما، الان وقتش نبود که. با گریه چنگی به بازوش زدم و ناله‌ای از درد کردم. حسام دست پاچه گفت: ساک بیمارستانو حاضر کردی؟ با همون درد و حال خرابم چند دیگه وسیله تو ساک گذاشته بودم. اشاره‌ای به ساک کردم. حسام سری ساکو برداشت و دست زیر بازوی من گذاشت و منو به سمت ماشین برد.
تو مسیر رسیدن به بیمارستان اونقدر از درد و ناامیدی گریه کرده بودم که حسامم کلافه شده بود و چشماش قرمز بود. مدام سعی می‌کرد دلداریم بده و خیالم راحت کنه که هیچ اتفاقی نمیفته و خیلی زود بچه‌مون رو میتونیم بغل کنیم. نزدیکترین بیمارستان به خونمون یه بیمارستان دولتی بود. حسام می‌خواست بره اونجا، اما خاله که تماس گرفت تاکید کرد بریم بیمارستان خصوصی. میگفت با شرایطی که هما داره تو بیمارستان دولتی راضی نمیشن سزارینش کنن. حسامم هرچند حال من بد بود اما مسیر رو عوض کرد و به سمت بیمارستان خصوصی رفت. از دور با دیدن سردر بیمارستان گریم شدت گرفت و گفتم اینجا نه، برو یه جای دیگه. حسام کلافه گفت مشکلش چیه هما؟ اینجا بهترین بیمارستان این منطقه است. با این حال و روزت کجا ببرمت؟ با گریه گفتم هانیه، مامانم اینجا بستری بود. از اینجا خاطره خوبی ندارم. تو رو خدا منو ببر. حسام کفری دور زد و غرغر کنان گفت حالا اینقدر غر بزنی تا این بچه تو ماشین به دنیا بیاد. ای خدا، من از دست شما چی کار کنم؟ از درد دیگه نایه حرف زدنم نداشتم. جلوی بیمارستان دیگه‌ای با کمک پرستار و حسام روی ویلچر نشستم و به سمت بخش زنان رفتیم. قبل اینکه حسام ازم دور بشه با التماس رو کردم بهش و گفتم حسام، اگه من بیرون نیومدم مراقب بچه‌م باش. تو رو خدا نذاری این بچه هم عین من حسرت به دل بمونه ها. حسام اخماش تو هم رفت و گفت برمیگردی هما، همراه پسرمون به سلامت برمیگردی خونه. غیر این باشه هرگز نمیبخشمت. اینو گفت و با حال خراب رو گرفت ازم. دست خودم نبود. کل اون مدت وحشت اینو داشتم که نتونم واسه بچه‌م مادری کنم. حالا با دردی که 2 ماه زودتر به سراغم اومده بود این ترس و وحشت بیشتر شده بود. خاله هم تازه رسیده بود اما به هیچ کسی اجازه داخل اومدن ندادن. زبونشون رو درست بلد نبودم و نمیدونستم دارن چی کار میکنن. یه سری کارا انجام دادن و بعد از چند دقیقه‌ای که داشتن با هم حرف میزدن در نهایت وقتی درد و گریه شدید منو دیدن روی تختی خوابوندنم و به سمت اتاق عمل بردن. باورم نمیشد داشتم زایمان میکردم. زن جوونی با لبخند بالای سرم ایستاد و به فارسی گفت دختر قشنگ، یه کم دیگه صبر کنی، پسر خوشگله تو بغلته. با دلهره گفتم آخه هنوز 2 ماه وقت داشتم. عیب نداره دخترم. خیلی از بچه‌ها تو 7 ماهگی به دنیا میان. مشکلی نیست. فقط ازت میخوام تا 5 بشماری. خیره شدم تو چشمای قهوه‌ای رنگش. 1 2 3. چشمام ناخودآگاه سنگین شد. درد انگار پر کشید و با وجود تلاشی که برای باز نگه داشتن چشمام میکردم چشمام بسته شد و از حال رفتم. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.